بسیار کودکان تاجیک از خورده در محیط دو زبانه بزرگ می شوند. در خانه تاجیکی یا با همسالان زیاد روسی. تا زمان مکتب معمولا اکثریت کودکان هر دو زبان را با یک درجه یاد می گیرند. گرچند می توانند در یک تایش کمی بهتر باشند. والدان گاه خواطر می شوند آیا این آمیختگی به فرزند من ضرر نمی رساند؟ تحقیقات ها نشان می دهند که دو یا چند زبانه بزرگ شدن برعکس تفکر کودک را چند جنبه می کند و خاطره را قوی تر می سازد. البته ممکن است که کودک دیرتر زبان شاید یا اول سخنش آمیخته زبان ها شود، ولی این موقت است. بعدتر وقتی هر دو زبان را از خود کرد، خود به خود هر کدام را در جای موافقش استفاده می برد. قاعده اساسی در تربیت دو زبانه پیوستگی. مثلا اگر مادر با کودک تاجیکی سخن گوید، بگذار دائما تاجیکی حرف زند. حتی اگر کودک به روسی جواب دهد، بگذار پدر اگر با روسی گپ میزند همیشه روسی گوید. کودک تدریجاً میفهمد که با هر کس با کدام زبان سخن گفتن ممکن است. ولی در فرهنگ ما بسیار عائله ها نیز خود با دو زبان با هم معاشرت دارند و کودکان گوش میدهند. مثلا مادر با پدر روسی گپ میزند، با کودکان تاجیکی. کودک هر دوی این تناسب را حس میکند و ادپتاسیا میشود. با او فهماندن خوب است که مادر زبان تاجیکی و پدرش زبان روسی را میداند. اگر کودک یگان کلمه تاجیکی را نمیداند، روسیش را میگوید، آنگاه به تاجیکی ترجمهش را یاد میدهید. در مکتب‌های شهر اکثر تعلیم با زبان روسی است، زیرا بسیار عائله ها همین را اولاتر میدانند. اگر فرزند شما نیز به روسی تعلیم بگیرد، کوشش کنید زبان تاجیکی را فراموش نکند. در خانه کتاب‌های تاجیکی خوانید. برنامه و فیلم ها را به زبان تاجیکی ببیند. برعکس اگر مکتب تاجیکی می رود، خوب است که برایش الفبای روسی را آشنا کنید، زیرا هر دو زبان برای ما مهمند. در این سن بعضی پدر و مادر حتی به فکر آموزاندن زبان سیوم مثلا انگلیسی می شوند. آموزش آن بد نیست. در باغچه های خصوصی یا کورس های کودکانه به واسطه سرودهای ساده و بازی ها انگلیسی را می آموزانند. اگر امکان دارد این هم بد نیست. کودک را سرکار نمی کند، آن را همچون بازی قبول می کند. ولی نبودن چنین کورس ها هم هیچ بدی ندارد. زبان انگلیسی حقیقی را او در مکتب نیز می آموزد. قبلا شاید تنها الفبایش را و چند کلمه عادی بداند، تمام. مهم این که کودک از زبانها در هراس نباشد، از تلفظ خطا شرم ندارد و داند. حتی اگر عباره‌هایش را آمیخته کند، تحسینش کنید تا که تلاش کند زبان بیاموزد. چون که بسیار فرزندان مهاجران ما در روسیه مثلا از خورده زبان مادری خود را فراموش میکنند و هنگام بازگشت در تاجیکستان با مشکل دچار میشوند. بنابراین ما که در وطن خود شرایط داریم، باید تلاش نماییم که فرزندانمان حداقل زبان تاجیکی و روسی را خوب از خود کنند. فرزند شما با کدام زبان بیشتر گپ میزند؟ آیا در گفتارش آمیخته تاجیکی روسی مشاهده میکنید و اگر ها، شما چطور آن را مدیریت میکنید؟ یگان کوشش آموزاندن زبان انگلیسی یا دیگر زبان خارجی را کرده اید و چی نتیجه داد؟ شرح شما را در کامنتاری انتظاریم. یادآور میشویم که سرپرستی برنامه ما شرکت لین دوید می باشد. نوابسته از باد و هوا و فصل سال، عائله ما سری خردککی خود را دارد. لین دوید با ویتامین D.